خوشگل بریده شه و رژیمم باورتون نمیشه، اصلا بوی این بهم خورد داره دیوانم میکنه. سلام عرض میکنم خدمت شما رفقا. ببینم بله روشنه. عرضم به خدمتتون که میخوام یه غذا خوشمزه بهتون آموزش بدم، اسمش بادمجون پلوه. وجیتریانا میتونن این غذا رو بدون گوشت درست بکنن، بعد غیر وجیتریانا میتونن گوشت هم داخلش بزنن، ولی اینو میخوام بهتون بگم رسیپی اورجینالش گوشت نداره. و اینکه ما هم رژیم بودیم، امروز رژیم رو میشکنیم، به عشق شما میریم این غذا رو میزنیم. بریم سراغ مواد اولیه‌اش. این اصلا غذا حاضری محسوب میشه. 2 تا پیمونه برنج داشتم، به این صورت گذاشتم. همین الان آب جوش، این آبم جوشه که ببرم درجا بجوشونمش. حالا اولین کاری هم که میکنم روش به اندازه 4-5 تا قاشق بهش شیوید اضافه میکنم. این غذا خیلی پرشیویده. بهش شیوید اضافه میکنم و میذارمش روی گاز. اینو میذاریم کنار. دیگه میخوام ساده کنم فیلمو براتون. گوشت چرخ کرده داریم برای 2 نفر، برای هر نفر نیاز به 100 گرم تقریبا گوشت چرخ کرده داریم. 4-5 حبه سیر داریم و بادمجون. یه بادمجونی سعی کنید بگیرید زیاد درشت و بزرگ نباشه، قلمی باشه پرفکته برای این کار. بعد چی کار میکنیم؟ بادمجونا رو به اندازه یه بند انگشت کوچیک به این صورت برش میزنیم. همه برشاتون باید یه اندازه باشه. خب گوجه فرنگی هم 2 تا میخوایم. گوجه فرنگی رو هم به این صورت یه بند انگشت میبینید برش میزنیم میذاریم کنار. این از این. من برای اینکه فیلمو زود تمومش بکنم قبلا اینا رو سرخ کردم و مرحله سرخ کردنش هم حالا بهتون نشون میدم. بس شد 2 تا گوجه فرنگی، یه دونه بادمجون. خب میایم سراغ ادویه هاش. ادویه زیادی نداره. فلفل سیاه، پودر سیر و نمک. اینم از این. حالا کاری که من میکنم، میخوام داستان رو سادش بکنم. پیازامون رو به این شکل خلالی همه رو خورد میکنم. این از پیازا. پیازا رو هم سعی کنید خیلی نازک خوردش بکنید و زیاد خودش رو تو غذا نشون نده. این از این. این از پیازامون و گوشت چرخ کردمون هم اینجاست. ولی ما پیاز داغ نمیخوایم، فقط میخوایم یه تفت کوچیک بدیم. بیام اینجا و پیازا رو هم من بذارید اینا رو بردارم. حالا این چند تا دونه سیری هم که داشتم و بهتون بگم، اینا رو میزنیم به گوشتمون که طعم گوشتمون رو کاملا متفاوت بکنه و یه تفت کوچیک میدیم. همه اینا میره لابلای برنج و یه غذای خوشمزه رو درست میکنه. این غذا جزو غذاهایی که واقعا اعتیادآور، بخورید عاشقش میشید. اما فقط تنها خواهشی که دارم کل رسیپی رو دنبال بکنید. نمکم تو همین مرحله یه مقداری هم نمک بهش میزنم و سعی میکنم گوشتم رو با سیر کمی ماساژ بدم و میریم روی گاز. باقی فیلمو براتون میگم. اینم از بادمجونه سرخ کردمون. ببینید اندازه سرخ کردنش به این اندازه باشه. سعی بکنید برشا رو یه اندازه بزنید و به این شکل داخل مایتابه سرخش کنید. رنگ روش رو ببینید، نمیخوام کاملا سیاه بشه، همین مقدار کفایت میکنه و من پوستشم خب نکندم. خیلی هم خوشمزه میشه، حتما شما یه بار امتحان بکنید. این از این. حالا بادمجونا رو میذارم کنار، میرم سراغ گوجه فرنگی. خب اومدیم سراغ گوجه فرنگی ها. گوجه فرنگی ها رو هم به ضخامت بادمجونا خوردشون کردیم و هر طرفش تقریبا 1 دقیقه تو روغن داغ سرخ بشه. تا روغنتون هم داغ نشده نندازید. 1 دقیقه که شد ورش دارید. فقط میخوایم یه مقدار طعم و عطرش و مقاومتش بیشتر بشه که لای برنج میره به مشکل بر نخوریم. ببینید الان 1 دقیقه هم نشده من انداختم داره پوستش کنده میشه. خب ورشون میدارم و میریم باقی سراغ. گوشت و پیاز رو تفتشون دادم با هم دیگه و اینم آپشناله، اگه دوست داشتید بزنید. من میزنم. یه قاشق هم رب بهش میزنم، ولی رب زیادی بهش نمیزنم. یه قاشق میزنم که کمک کنه رنگ بهتری داشته باشه و به تمدهیش هم کمک میکنه. خب این از این. و فلفل سیاه به اندازه لازم، اندازه بهتون نمیدم
هر چقدر که دوست دارید تفتش میدید. روغن زیادی هم کفش نریزید. میبینید این سعی کنید که همیشه برای تفت دادن گوشت چرخ کرده از چربی داخل بافت خودش استفاده بکنید. دیگه اینا آماده شد و برنج هم عزیزم میتونی بگیری. اینم برنج در حال قل خوردن. برنجم که نرم شد ور میدارم و میریم برای جمع کردن غذا. ببینید من رفتم دیگه برای درست کردن. یکشو برای فردا میخوام درست کنم، زیاده، یکشم برای امروز. ولی رفتیم برای آماده کردن بیسش. کمی روغن و زعفرون ریختم و اینا رو ضربه زدم به این شکل تو ظرف. حالا اگه قابلمه بزرگ داشتید که چه بهتر، ولی من میخوام چون تو 2 وعده درست بکنم سر کارم ببرم، به خاطر همون این کارو میکنم. سعی میکنیم که یه دست و مرتب کار بکنیم. این از این کمی گوشه چرخ کرده و بادمجون، ولی از کناره ها فاصله بدید. میبینید به کناره ها، چون برنج بیاد اونجاها رو پر بکنه. سعی میکنم روی هر لایه‌شم مثلا 3 تا دونه و بادمجون بذارم و مثلا 2 تا دونه هم گوجه. خب کار بعدی که میکنم، این برنجم کته هست. من اینو آبکش نکردم، فقط گذاشتم بخار آبش رفت. میبینید کناره ها رو باید مطمئن بشم که پر شده. میبینید به این شکل. خب دقیقا میام همون کار رو تکرار میکنم. گوشت چرخ کرده. ویژیتریانا این مرحله رو انجام ندن لطفا، بعدم نگن غذا ویژیتریانی درسته میکنی. خب تو این چند وقته که ما رژیم بودیم فقط غذا ویژیتریانی یاد دادیم. این از این و این هم بادمجون. خب پودر سیرم لایه برامون نمیتونیم درشو برام باز بکنی. پودر سیرم سعی میکنیم که به این شکل وقتی که 1-2 تا لایه زدیم پودر سیرم داخلش بریزیم. میبینید اینم از پودر سیر. خب حالا گوجه فرنگی رو اضافه میکنم. اینم از گوجه فرنگی و لایه آخر. اینو باید لب به لب پرش بکنید. حالا این یکی رو هم پر میکنم، میذارم میپزه و دیگه زمانی که پخت بهتون نشون میدم و خداحافظی میکنم. غذا ما آماده شد. اینم از این گذاشتم حسابی تدیگ شد. برای تدیگ زیرش هم یه مقداری روغن، یه مقداری زعفرون، یه مقداری آب. بریم بازش کنیم ببینیم تو چه وضعیتی. امیدوارم که خوشگل بریده شه و رژیمم باورتون نمیشه، اصلا بوی این بهم خورد داره دیوانم میکنه. به به اینجا رو ببینید کامل وقتی که خورده میشه خوشمزه. حالا برنج رو ورداریم. برنجمون کاملا دونه. این از بادمجونمون، گوشت چرخ کرده ها، همه چی کامل اینجاست. خب شد سرجری. دمتون گرم بیننده ما هستید. دوستتون دارم. از خدا بهترینا رو براتون آرزو میکنم. غذا مشتی رو باحال درست کردید عکساشو تو این اینستاگرام برام بفرستید، بعد منم براتون استوری میکنم میذارم تو استوری. و اینکه فیلم‌های خیلی جدیدی دارم. فکر میکنم فیلم بعدی که درست بکنم خورشت گوجه است، با گوجه فرنگی درست میشه. اصلا دیوانه کننده است طعمش. گذاشتم از تو رژیم در بیام بیرون که اونم آماده کنم براتون. فیلمامون رو لطف کنید اشتراک گذاری بکنید و ما رو به دوستاتون پیشنهاد بکنید. لینک چاقوامون هم همین پایین میذارم. دیگه الان به خیلی از کشورها میتونم پست بکنم. لینکش هم همین پایین میذارم و میتونید کلیک کنید روش، برید تو وبسایت. به راحتی از هر کشوری که باشید خود وبسایت مبلغ رو تبدیل میکنه و میتونید خریداری کنید. دمتون گرم. دوستتون دارم. خدا یار و نگهدارتون.